پاشو اینجوری منو نده عذاب کلمی بری از پیشم میشم خون خراب کلمی بین این همه سلام بی جواب اشاره هم بکنم به ایام شهادت دردانه اهل بیت فاطمه زهرا سلام الله علیها صدیقه طاهره که این روزها بنابر روایت 75 روز ایام شهادت اون بزرگوار امیرالمومنین این روزها با دل شکسته با سینه پر از غم با عزیزه خود وداع می کند ودیعه گرانبهای پیغمبر رو به او بر می گرداند. دل امیرالمومنین پر از غم است. ممنونم اگر نروی ممنونم اگر نروی میمیرم اگر بروی زهرا منو اما اراده او و همت او مطلقاً کاستی نگرفته است. این درس برای من و شما. گاهی دل از غم مالامال می شود. هست از این قبیل قضایا در زندگی انسان، چه زندگی فردی چه زندگی اجتماعی. اما عزم و اراده باید راسخ بماند، گام باید محکم برداشته بشود. عزم و اراده باید راسخ بماند، گام باید محکم برداشته بشود. اینجا مرکز مقاومت است.